سلام، من حسام هستم و امروز قراره که بپردازیم به گوشی نوکیا 3 و 4، یه گوشی اقتصادی که میتونید اون رو با قیمتی هولوش 3,400,000 تومان خرید بکنید. گوشی نسبتا خوبی به نظر میرسه، ساخت بدی نداره، وزنی 180 گرم، خوش دست، یعنی با یه دست راحت میتونید باش کار بکنید. اگر بخوام از بابت دیزاین به اون یه نگاهی بندازم، دیزاین نسبتا شیکی داره، رنگش آبیه ولی بعضی وقتا وقتی که اون رو این ور اون ور میکنید توی نور به بنفش میزنه. دوربین سه‌گانه رو پشتش داریم که خیلی اون رو شبیه به گوشی هواوی میت 40 پرو میکنه. این سیستم چیدمان دوربین 3 تا دوربین داره که یکی از اونها برای تشخیص عمق بر عکاسی پورتره به کار میره و دو تای اونها یکی دوربین واید و اون یکی دوربین اولترا وایدن که بعدتر قراره که به کیفیت اونها بپردازن. از دوربین ها که عبور کنیم میرسیم به سنسور اثر انگشت که این پشت قرار گرفته و دسترسی نسبتا راحتی داره، ولی خب سرعتش اون قدری که باید بالا نیست. یعنی بعد از اینکه میزنید قشنگ 1 ثانیه حتی 2 ثانیه بعضی وقتا طول میکشه تا گوشی آنلاک بشه، ولی همین که یه راه امن برای ورود به گوشی وجود داره میتونه یه در واقع نقطه مثبت تلقی بشه. دوربین سلفی هم به عنوان تشخیص چهره میتونه عمل بکنه و کار باز کردن گوشیتون رو انجام بده. دیزاینش نسبتاً بروزه، یعنی با یه گوشی بروز طرفیم که خب خوشبختانه اومده از پورت تایپ C هم اینجا استفاده کرده که باعث میشه که به راحتی گوشیتون رو بتونید شارژ بکنید و اسپیکرهای اون هم به صورت استریو هستن، پایین و بالا، که خب یه صدای نورمالی رو میتونید ازش داشته باشید. پشتش یه پترن زبر داره که باعث میشه که گوشی به راحتی توی دستتون قرار بگیره و سر نخوره. به عنوان یه گوشی اقتصادی به نظر میرسه که دیزاین نسبتا خوبی داره، اما یه نقطه مثبت دیگه هم اینه که لبه های شیشش خمه و باعث میشه که دستتون خیلی راحت سر بخوره روی شیشه و بتونید توی منوها در واقع بروز بکنید. بعد از ساخت میرسم به سخت افزاری که برای این گوشی در نظر گرفته شده. پردازنده اون کوالکام اسنپ دراگون 460 که میتونه اکثر وظایف روزانه رو انجام بده. من برای تست یکی دو تا گیم هم روش نصب کردم ببینم که چقدر میتونه اونها رو به راحتی هندل بکنه. مشکل خاصی نداشت و نکته مثبتی که در مورد وجود داره اینه که اصلا گرم نمیکنه. حتی موقع گیمینگ اینجوری نیست که شما احساس بکنید که اوه گوشی داغ شد و بذارید کنار. البته که نمیشه گیم‌های سنگین رو هم روش اجرا کرد، ولی خب بقیه نرم افزارها خیلی راحت و روون روش اجرا میشن. این نکته خیلی عجیب و غریب که راجع به اون وجود داره، حالا توی پارانتز بهتون بگم که اندرویدش 10، ولی خب به اندروید 11 میشه اون رو آپگرید کرد، یعنی قراره که بیاد. سیستمش هم اندروید وانه که توی ویدیویی که راجع به گوشی‌های نوکیا C1 C2 و C3 داشتم بهتون توضیح دادم که اندروید وان و اندروید گو چه فرقی با هم دارن. حالا خیلی خلاصه میتونم بهتون بگم که اندروید وان گوشیایی که گوگل خودش آپدیت اونها رو بر عهده میگیره. این گوشی هم از این موضوع مستثنا نیست، سیستمش اندروید وانه و خود گوگل قراره که اون رو آپدیت بکنه. یه آپدیت کوچیک داشت که من موقعی که گوشی رو آنباکس کردم برای بار اول و خواستم که از دوربینش استفاده بکنم، دیدم که هی کرش میکنه و خارج میشه. بنابراین مجبور بودم که گوشی رو آپدیت بکنم تا این باگ حل بشه. به سختی این کار رو انجام دادم. نمیدونم به خاطر این محدودیت‌های جدید گوگل که حتی وقتی از نرم افزارهایی که آی پی تون رو عوض میکنن هم استفاده میکنید تشخیص میده که در واقع لوکیشن گوشی ایرانه و اون آپدیت انجام نمیشه یا نه. ولی خب یه ذره طول کشید تا یه نرم افزار تغییر آی پی رو پیدا کردم که بالاخره تونستم اون آپدیت رو دانلود بکنم و بعد از آپدیت کردن گوشی تمام اون مشکلات ریز و درشتی که حتی موقع کار کردن با دوربینش وجود داشت کامل مرتفع شد. بعد از اون میرسم به رابط کاربری که توی این گوشی وجود داره. خیلی شبیه به اندروید استاکیا خامه که وقتی که سفر بالا میکشید اپ اون پایین ظاهر میشن و دسترسی خیلی ساده‌ای هم داره. این باعث میشه که گوشی خیلی روون به نظر برسه. با توجه به سخت افزار خیلی معمولی که توش وجود داره اصلا حس کار کردن با یه گوشی چیپ بهتون دست نمیده. یه مورد دیگه هم که میخواستم راجع بهش صحبت بکنم دوربینای اونه. دوربین 13 مگاپیکسلی به عنوان دوربین اصلی داره که کیفیتش بد نیست، ولی یه شاتر لگی رو داره به اصطلاح که باعث میشه که وقتی شما یه سوژه رو میبینید و میخواید ازش عکاسی بکنید یه ذره با تأخیر این عکس گرفتن انجام میشه. بنابراین سوژه هایی که در حال حرکت هم مثلا یه پرنده رو به سختی میتونید با این گوشی عکاسی بکنید، چون تا شما بیاید در واقع اون دکمه شاتر رو بزنید پرنده از اون کادر خارج شده، یا کلا سوژه هایی که در حال حرکت هم مثل ماشین و این ماجراها. نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه که
با همین دوربین 13 مگاپیکسلی وقتی میخواید که تصویر برداری بکنید، اون اکسپوژرتون یا اون نوردهی صحنه‌تون دائما در حال تغییره وقتی که یه صحنه‌ای دارید که داینامیک رنج اون بالاه و خب این یه ضعف محسوب میشه که به صورت نرم افزاریه. فکر میکنم که با آپدیت‌های بعدی این موضوع هم مرتفع بشه و بتونید یه فیلم برداری خیلی معمولی با رزولوشن فول اچ دی و سرعت 30 فریم بر ثانیه با این گوشی داشته باشید. میرسم به دوربین دوم که یه دوربین با رزولوشن 5 مگاپیکسل و یه زاویه دید اولترا واید رو به شما میده، فقط در همین حد که همین زاویه دید رو بهتون میده. خیلی رو عکاسی باهاش حساب باز نکنید چون کیفیتش خیلی بالا نیست. نکته‌ای که وجود داره اینه که یه حالت نایت مود هم توی دوربین این گوشی وجود داره که اصلا نباید انتظار داشته باشید از این حالت، فقط در همین حد که چنین فیچری توش گنجونده شده، وگرنه خیلی تفاوت آنچنانی وقتی که به صورت نرمال عکاسی میکنید با وقتی که به صورت نایت مود عکاسی میکنید وجود نداره. پورتری اون رو هم من تست کردم، خیلی معمولیه، در همین حد که یه ذره بک‌گراند سوژه رو بلور بکنه که خب البته از یه گوشی اقتصادی با این قیمت یعنی 3,400,000 تومان نباید خیلی انتظاراتتون بالا باشه. میرسم به صفحه نمایش. صفحه نمایش IPS LCD که 6.14 اینچ اندازه اونه و رزولوشن اون 720 در 1560 و PPIش 270 که خب باعث میشه که یه در واقع صفحه نمایش خیلی نرمال باشه که توی زاویه‌های مختلف تقریبا میتونید اون محتوا رو ببینید. توی نور روز هم حدود 400 نیتس روشنایی اونه که باعث میشه که تا حدی بتونید توی در واقع روز و وقتی که نور آفتاب در حال تابیدنه اون محتوای گوشیتون رو ببینید. در نهایت باید بهتون بگم که توی این رنج قیمتی اگر اون آپشن ها رو بذاریم کنار هم یه گوشی نسبتاً خوب میتونه تلقی بشه. یه نکته مثبت در مورد این گوشی وجود داره اینه که اسلات سیم کارتش اینجوریه که 2 تا سیم کارت توی اون قرار میگیره. یه اسلات جداگونه هم برای مموری میکرو اس دی داره که میتونید به راحتی اون رو در واقع ارتقا بدید. حافظه خود گوشی 64 گیگابایته ولی خب به وسیله مموری میکرو اس دی میتونید اون رو افزایش بدید. خوشبختانه یه باتری 4000 میلی آمپری برای اون در نظر گرفته شده که باعث میشه بیشتر از یه روز بتونید روی اون حساب باز بکنید و متاسفانه یه شارژر 5 واتی توی جعبه اون وجود داره که یه ذره طول میکشه این باتری 4000 میلی آمپری رو بخواید باهاش شارژ بکنید، هولوش 3 ساعت اگر بخواید اون رو شارژ بکنید طول میکشه. و در ضمن این رو باید بهتون بگم که 3 گیگابایت رم در نظر گرفته شده توی این گوشی باعث میشه که خیلی تجربه روونی از کار کردن با نرم افزارهای مختلف رو داشته باشید. بنابراین میگم اگر هزینه‌ای که میخواید برای گوشی انجام بدید توی این بازه قیمتی میتونه گزینه خوب تلقی بشه که خب دیزاینش هم نسبتا دیزاین به روزیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کناریش رو هم بزنید، کامنت بذارید که نظر شما در مورد گوشی اقتصادی چیه و شما بین این گزینه‌هایی که وجود داره کدوم یکی از اونها رو انتخاب میکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.